عروسی سیتا قاسمی که اصلا باورتان نخواهد شد. این دختر خانم آیا با واقعیت بار دیگر ازدواج کرده است؟ محفل عروسی سیتا قاسمی در کجا برگزار شد؟ افشای حقایق و رازهای پشت پرده زندگی سیتا قاسمی کاملا به دور از تصور. سیتا قاسمی با فرزندانش در کدام کشور زندگی می کند؟ من در این ویدیو پیرامون حقایق همین ماجرا خواهم پرداخت. پس در ادامه با کانال دنیا اینفو باشید. سلام و سلامتی نثار تک تک از شما دوزاران نهایت ترجمند کانال دنیا اینفو. شما را خوش آمدید میگم به یکی دیگر از ویدیوهای جذاب و دیدنی این کانال. برای حمایت هرچی بیشتر از کانال دنیا اینفو علامت سابسکرایب را فشار دهید تا بیننده ویدیوهای جذاب و دیدنی کانال دنیا اینفو باشید. سیتا قاسمی هنرمند جوان، یکی از چهره‌های شناخته شده و مطرح در هنر موسیقی افغانستان، علاقمندان و دوستداران خاص خودش را داشته است. این هنرمند محبوب در میان مردم افغانستان افتخارات بیشماری برای خودش کسب کرده است. از سن نوجوانی علاقه فراوانی به هنر موسیقی داشت، ولی به خاطر ممانعت‌های خانواده‌اش نمی‌توانست هنر موسیقیش را به پیش ببرد. سیتا قاسمی بعد از آن که از همسر اولش جدا شد، راه هنر موسیقی را به پیش گرفت. کارهای هنر موسیقیش مورد حمایت خوب قرار گرفت و ای در ابتدا برای هنرمندان شعر می سرود، ولی اولین آهنگ دوگانه‌اش را با ولی جوزی سرود. سیتا قاسمی از همسر اولش جدا شده است، ولی صاحب دو دختر است. وی با دخترانش در کشور آلمان زندگی می کند. سفرهای کاری و هنری به سرتاسر جهان داشته است. تازه تصاویر سیتا قاسمی با لباس سفید در صفحات مجازی دست به دست می شود که گویا این خانم بار دیگر ازدواج کرده است، اما تاکنون جزئیات بیشتر این ماجرا در دست نیست. ولی بارها سیتا قاسمی مورد نقد شدید علاقمندان و دوستدارانش به خاطر نداشتن آهنگ جدید قرار می گرفت، ولی من آرزوی موفقیت، کامیابی و سعادت برای این هنرمند با جمعی از هنرمندان کشور از بارگاه عزت الله ازال تمنا دارم. دوستان و عزیزان نهایت ارجمند کانال دنیا اینفو، شما هم نظریاتتان را در بخش کامنت با من شریک بسازید. این ویدیو را با علاقمندان و دوستان سیتا قاسمی به اشتراک بگذارید. اگر دوست دارید عضو کانال دنیا اینفو باشید، پس برای حمایت هرچی بیشتر از این کانال علامت سابسکرایب را فشار دهید تا ویدیوهای دیگر کانال من را از دست ندهید. تا درود دیگر، بدرود.